آخوند احمد خاتمی هیچ وقت اروپا طرف ما را نخواهد گرفت. جامعه اطلاعاتی آمریکا اهداف رژیم ایران در عراق، سوریه و یمن. رژیم ایران ماهیانه 30 میلیون دلار فراورده نفتی به شبه نظامیان حوثی می‌دهد. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز، خبرهای این ساعت در یک نگاه رو تقدیم حضورتون میکنم. آخوند احمد خاتمی عضو خبرگان ارتجا طی سخنانی در جمع مزدوران بسیجی در اصفهان رابطه با اروپا را زیر سوال برد و گفت تردید نکنید که هیچ وقت اروپا طرف ما را نخواهد گرفت. آنها با ایران 15 میلیارد دلار روابط اقتصادی دارند ولی با آمریکا 1000 میلیارد دلار و کافی است از تجربه برجام استفاده کنیم تا بار دیگر بازی نخوریم. وی همچنین مخالفت خود را با تصویب لایحه FATF نشان داد و گفت لایحه پالرمو در مجمع تشخیص مصلحت مطرح است که قرار بود شنبه در مورد آن تصمیم گیری شود. امید است که این طرح تصویب نشود، ولی اگر هم شد باید زیر پرچم ولایت حرکت کنیم و ایشان هم در این باره هیچ نظری نداشتند. آخوند احمد جنتی رئیس خبرگان ارتجا روز جمعه طی سخنانی سر قبر خمینی دجال با حمله به باند رقیب گفت کار به جایی رسیده که بعضی از مقامات ما متاسفانه باورشون اومده که ما نمیتونیم مملکت را اداره بکنیم مگر با کمک آمریکا. ای لعنت بر این فکرهای غلط. ما نباید از آمریکا بترسیم. چرا ما این خودمون رو ببازیم؟ بخش سوم گزارش جامعه اطلاعاتی آمریکا به اهداف رژیم ایران در عراق، سوریه و یمن اختصاص دارد. در قسمتی از این گزارش آمده است ارزیابی ما این است که رژیم ایران در صدد این خواهد بود که دستاوردهایش در میدان نبرد در عراق و سوریه را به نفوذ بلند مدت سیاسی، امنیتی، اجتماعی و اقتصادی تبدیل کند و همزمان عربستان سعودی و امارات متحده عربی را با حمایت از شبه نظامیان حوثی در یمن تحت فشار بگذارد. سرتیب عبدالمجالی، سخنگوی رسمی ارتش یمن گفت رژیم ایران به منظور حمایت از شبه نظامیان حوثی هر ماه معادل 30 میلیون دلار فراورده نفتی در اختیار آنها قرار می‌دهد. رژیم ایران همچنین هزاران مین تحریم شده بین‌المللی را برای شبه نظامیان ارسال می‌کند که در مناطق پرجمعیت غیر نظامی کار گذاشته می‌شوند. دولت یمن و متحدانش عربستان سعودی و امارات متحده عربی طی نامه‌ای از شورای امنیت خواستند تا فشار بر شبه نظامیان حوثی را افزایش دهد تا توافق آتش بس را رعایت کنند. به گزارش خبرگزاری فرانسه، آنها از این شورا خواستند تا به شبه نظامیان حوثی و حامیان ایرانی آنها تفهیم کنند اگر آتش بس را نقض کنند مورد حسابرسی قرار می گیرند، چرا که نقض آتش بس به فروپاشی توافق استکهلم می انجامد. ممنون از توجهتون به خبرهای این ساعت. خدا نگهدار.